در خود کربلا بعد از شهادت امام حسین اول کسانی که اشک ریختن برای امام حسین عمر سعد بود. عمر سعد خودش زار زار گریه کرد برای امام حسین. یزید اولین مجلس عزاداری رسمی برای امام حسین یزید خودش گرفته. نوع موضع‌گیری های حضرت زینب سلام الله علیها، حضرت سجاد سلام الله علیه و سایر اسرا باعث شد که داخل خود کاخ حاکمیت یزید شکاف افتاد. یعنی خود او افسرها و فرمانده‌ها حتی بعضی از اعضای خانواده خود یزید گریه کردند، به گریه افتادن و شرمنده شدن بعد از سخنرانی حضرت زینب. یزید دید قافیه رو باخته. بعد از اون دیگه اسارت تمام شد. گفت شما میهمان من گفته بودم کلا بیاره سر اون این کار افراطی عمل کرد. دروغ میگفت. برای که قافیه رو باخت. بعد مجلس عزاداری امام حسین گرفت یزید تو چندین مسجد. فقط اعلام کرد قرآن توزیع کنید، فقط قرآن بخونید، کسی بحث سیاسی نکنه. این حکم یزیده، دین بدون سیاست. یعنی عزاداری کنیم برای حسین، اما هیچ کس سوال نکنه این حسین کی کشت، برای چی کشت.